قلبی پادشاه از ابی هریره رضی الله عنه روایت است که گفت قلب پادشاه است و اعضای بدن لشکر آن است و اگر پادشاه توبه کرد لشکرها نیز توبه میکنند و اگر پادشاه پلید گردید لشکر نیز خبیث و پلید گردد رفتن به سوی پروردگار با قلب ها است پیش از رفتن با قدم ها قلب آن چیزی است که بنده را می بردارد و او را به سوی پروردگار عالمیان می برد و از معنای ایمان این محبت الله و بزرگ داشتن او است ترس از او و امید به سوی او تعالی است که این همه به درگاه الهی قبول است و اعضای بدن انسان توبه قلب است و قلب همچون پادشاه است اگر قلب توبه کند زیر دستان او نیز توبه میکنند اگر قلب پلید و خبیث گردد زیر دستانش نیز پلید و خبیث گردند پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند آگاه باشد که در جسد یک گوشپاره هست اگر آن گوشپاره اصلاح گردد تمام جسد اصلاح میگردد و اگر آن گوشپاره فساد و چرکین گردد تمام جسد فساد و چرکین میگردد آگاه باشد که آن قلب است حدیث با روایت امام بخاری و مسلم قلب مکان نظری الله سبحانه و تعالی است و آن مکان تقوا و مکان فسق و فجور است و اگر قلب با خدا ترسی پر گردد چشم شخص مسلمان بینا شود و دست و پا زبان شکم و فرجش از گناه باز ایستد و اگر قلب با فسق و فجور پر گردد جسد پیرو آن چیزهای گردد که آن همه غضب پروردگار باشد پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند هر آینه الله سبحانه و تعالی به صورت شما و به مال شما نظر نمی کند ولیکن الله سبحانه و تعالی به قلبهایتان و با عملهایتان نظر کند آن چی قدره که در قلب از خیر و نیکی ها هست همان مقدار فضل و رحمت پروردگار عطا می شود و آن چی مقداره که در قلب از بدی و پلیدی ها هست همان مقدار عذاب بلاهای الهی بر او نازل می گردد الله سبحانه و تعالی فرمود به درستی که الله از مؤمنان وقتی که در زیر درخت با تو بیعت می کردن خوشنود شد و آن چرا دانست که در دل آنها است پس امتنان بر آنها فرود آورد و به آنها پاداش داد فتح نزدیک است سوره فتح آیت 18 پس صحابگان پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که الله را در قلبهایشان با صدق و اخلاص و تسلیم شدن به امرش شناختند الله سبحانه و تعالی به قلبهایشان سکینه و آرامی را نازل کرد و به آنها مکافات بزرگ که آن فتح مکه است عطا فرمود و انسان به قدر آنچه از اخلاص و صدقی که در قلب دارد همانقدر عمل صالح میکند و به سبب آن درجه او در جنت برداشته میشود و منزلت او را چنان میبردارند که با عمل خود به آن منازل رسیده نمیتوانست. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند هر شخصی که صادقانه شهادت را از الله تعالی بپرسد الله او را به منزلت شهدا میرساند اگرچه در بسترش بمیرد. حدیث با روایت امام مسلم. البته در بعض نامه اعمال انسان ها گناهان بزرگ نوشته شده است که آن گناهان را هیچ یگان اعضای بدن آنها اجرا نکرده است ولی تنها با قلبشان اراده آن گناه را کرده بودند و در حدیث آمده است که هر دکی با حق مهر کم و یا بسیار با زن ازدواج میکند و نیت دارد که آن حق مهر را ادا نکند میخواهد همسر خود را فریب بدهد پس حق او را ادا نکرده وفات میکند روز قیامت به نزد الله سبحانه و تعالی میآید که او از جمله زناکاران باشد و هر مردی که با اراده گردانده ندادن از شخص قرض میگیرد و مال او را با راه فریب گرفته باشد پس پیش از ادای آن قرض وفات کند روز قیامت به نزد الله سبحانه و تعالی میآید که از جمله دزدان باشد